تصور کنید توی ایستگاه قطار تاریک و مه‌آلود ایستادید و صدای سوت قطاری که در حال حرکته تو گوش شما میپیچه. شما دنبال قطار میدوید. تمام توانتون رو تو پاهاتون جمع میکنید. ریه هاتون از شدت تند دویدن میسوزه و یک کوله پشتی سنگین رو روی دوش خودتون حمل میکنید. اما هر چقدر بیشتر تلاش میکنید، زمین زیر پای شما چسبناکتر میشه. انگار به پاهای شما وزنه وصل کردن. و قطار آروم آروم از سکو فاصله میگیره و شما جا میمونید. توی صحنه دیگه یهویی وسط یه خیابون شلوغ دست تو جیب خودتون میکنید و متوجه میشید گوشی تلفن همراه، کیف پول یا کلید خونتون نیست. یه ترس ناگهانی و استرس شدید تمام وجود شما رو فرا میگیره و تو همین لحظه با تپش قلب و یه بدن عرق کرده از خواب میپرید. این تجربه ها برای همه ما آشنان و احتمالاً بعد از بیداری اولین کاری که میکنیم اینه که تو اینترنت سرچ میکنیم تعبیر خواب جا موندن از قطار چیه یا گم کردن کلید چه معنایی داره. کتاب‌های تعبیر خواب سنتی به شما میگن که این خواب‌ها نشونه‌ای از یه بدشانسی، یه اتفاق ناگوار تو آینده یا از دست رفتن مال و ثروته. اما فروید پدر روانکاوی بیشتر از 100 سال قبل تمام این کتاب‌ها و تفاسیرشون رو به چالش کشید. اون به ما نشون داد که خواب‌ها پیشگویی آینده نیستن، بلکه یه بیانیه کاملا شخصی، عمیق و محرمانه از طرف ناخودآگاه ما هستن که به زبان استعاره و رمز نوشته شده و اگه یاد بگیریم این زبان را ترجمه کنیم به بزرگترین و ارزشمندترین شاه کلید برای شناخت خودمون، ترس‌هامون و آرزوهای سرکوب شدهمون دست پیدا می‌کنیم. وقتی فروید کتاب معروف خودش یعنی تعبیر خواب رو نوشت، با یه ایده انقلابی اومد و اون ایده این بود که خواب یه شاهراه به سمت ناخودآگاه ماست. ذهن ما در طول روز به صورت مداوم در حال فیلتر کردن، سانسور کردن و سرکوب کردن تمایلات، ترس‌ها و افکاریه که از نظر اجتماعی، اخلاقی یا حتی شخصی غیر قابل قبول یا دردناک هستند. ما در طول روز به خودمون اجازه نمیدیم به خیلی از چیزها فکر کنیم. چون بیداری ما تحت کنترل شدید یه ناظر درونی سختگیره. اما وقتی شبها به خواب میریم، فعالیت این ناظر سختگیر و سانسورشی ذهن کمتر میشه و اون هم میخوابه. هرچند کاملا از کار نمیفته، ناخودآگاه ما که انبار تمام این آرزوها، حسادتها، ترسها و عقده‌های سرکوب شده است از این فرصت استفاده میکنه تا خودش رو نشون بده. اما چون اون سانسورچی هنوز کاملا از کار نیفتاده، ناخودآگاه نمیتونه خواسته ها و ترس هاش رو به شکل مستقیم و عریان بیان کنه. پس مجبور اونها رو در قالب تصاویری مبهم، نمادها و استعاره ها بسته‌بندی کنه. به خاطر همینه که تعبیر خواب‌های سنتی که تو کتاب فروشی ها وجود داره عملاً بیفایده و غلطن. چون یه نماد ثابت مثل قطار یا کلید نمیتونه برای همه انسان‌های روی زمین یه معنای واحد داشته باشه. ذهن هر انسان بر اساس تاریخچه زندگی، خاطرات کودکی، تروماها و تجربه‌های منحصر به فرد خودش این نمادها رو میسازه و به همین دلیله که فروید اصرار داره تعبیر خواب یه کار کاملا شخصی و خلاقانه است و شما خودتون باید مترجم زبان ناخودآگاه خودتون باشید. بیایید با هم این دو خواب خیلی رایج یعنی جا موندن از وسایل نقلیه و گم کردن وسایل مهم رو بررسی کنیم و ببینیم فروید چطور این تصاویر رو رمزگشایی می‌کرد. وقتی شما خواب می‌بینید که از قطار، اتوبوس یا هواپیما جا موندید، تو سطح اول با یه احساس اضطراب شدید مواجه میشید. کتاب‌های تعبیر خواب فوراً این رو به یه شکست مادی ربط میدن. اما از نظر روانکاوی وسایل نقلیه تو خواب ما نمادی از حرکت، جریان زندگی، زمان و از همه مهمتر مسیرهای تحمیلی یا انتخابی ما هستند. قطار روی ریل حرکت میکنه. ریل یعنی مسیری که قبلا برای ما چیده شده و ما گزینه‌های زیادی برای منحرف شدن از اون نداریم. وقتی خواب جا موندن از قطار رو میبینید، ناخودآگاه شما داره به یه اضطراب اگزیستانسیال یا همون اضطراب وجودی اشاره میکنه. اضطراب جا موندن از قطار پیشرفت،
عقب موندن از همسن و سالها یا ترس عمیق از اینکه زمان به سرعت در حال گذره و شما هنوز به اون جایگاهی که باید نرسیدید. اما فروید یه لایه عمیق‌تر و شگفت‌انگیزتر رو هم کشف کرد. اون متوجه شد که تو خیلی از مراجعانش خواب جا موندن از قطار اساساً با مفهوم مرگ و تسلیم شدن در برابر پیری گره خورده. حرکت قطار نماد جریان توقف ناپذیر عمره و جا موندن از اون یه تلاش ناخودآگاه برای متوقف کردن زمان و فرار از پایانه. در واقع ذهن با ایجاد این موقعیت اضطرابی داره با یه تعارض درونی دست و پنجه نرم میکنه. تعارض بین میل به حرکت، میل به پیشرفت و ترس شدید از مسئولیت و ترس از پایان این مسیر. حالا گم کردن یه وسیله مهم مثل گوشی تلفن همراه، کیف پول یا کلید خونه تو خواب چه معنایی داره؟ تو دنیای مدرن امروز گوشی تلفن همراه فقط یک ابزار ارتباطی نیست، بلکه یه صندوقچه اسرار، یه بخشی از هویت ما، روابط ما، آبرو و تمام ارتباطات اجتماعی ماست. کلید نماد دسترسی، امنیت، مالکیت و قدرته و کیف پول نماد ارزش ذاتی، اعتبار و توانمندی ما تو جامعه است. وقتی تو خواب یکی از این وسایل رو گم می‌کنید و دچار وحشت میشید، ناخودآگاه شما داره یه جابجایی بزرگ انجام میده. شما در واقع تو بیداری نگران گم کردن فیزیکی گوشیتون نیستید، بلکه ناخودآگاه شما احساس میکنه که کنترل یکی از لایه‌های حیاتی زندگی رو از دست دادید. گم کردن کلید تو تعبیر خواب فرویدی معمولاً به معنی از دست دادن کلید حل یه بحران، احساس بی‌دفاع بودن در برابر یه موقعیت خانوادگی یا شغلی یا حتی احساس از دست دادن قدرت و نفوذ شخصیه. گم کردن گوشی نشون دهنده یه بحران عمیق تو روابطه. احساس اینکه دیگران شما رو نمیفهمن، ارتباطاتتون با بخش مهمی از جامعه یا یه فرد خاص قطع شده، یا یه ترس عمیق از این دارید که رازهای پنهانتون افشا بشه و حریم خصوصیتون از بین بره. ناخودآگاه با گم کردن این وسیله تو خواب به شما هشدار میده که تو دنیای بیداری احساس بی‌ارزشی، عدم امنیت یا انزوا میکنید. اما این احساس رو تو بیداری سرکوب کردید و حالا خودش رو به این شکل تو خواب نشون میده. حالا که متوجه شدیم نمادها چطور کار میکنن، به مهمترین ابزار عملی این قسمت میرسیم که همون کلید اصلی فروید برای ورود به اتاق تعبیر خوابه. فرمول تفکیک محتوای آشکار از محتوای پنهان خواب. فروید میگه هر خواب از دو بخش کاملا مجزا تشکیل شدن. بخش اول محتوای آشکاره. محتوای آشکار دقیقاً همون فیلمیه که شب گذشته تو مغز شما اکران شده. یعنی همون داستانی که وقتی بیدار میشید برای دوستاتون تعریف میکنید. مثلا اینکه سوار یه اتوبوس قرمز بودید و یهو کلیدتون افتاد تو جوب و بعد اتوبوس رفت. این محتوای آشکار ظاهر قضیه است و در واقع یه پوششه که ذهن با اون حقیقت رو پنهون میکنه تا شما بیش از حد وحشت نکنید و بیدار نشید. اما بخش دوم و اصلی خواب محتوای پنهانه. محتوای پنهان یعنی اون معنای روانشناختی، اون آرزوی سرکوب شده، اون حسادت پنهان یا اون ترس عمیقی که تو پشت اون تصاویر اتوبوس یا کلید مخفی شدن. کار ما تو تعبیر خواب اینه که مثل یک کارآگاه حرفه‌ای از محتوای آشکار خواب عبور کنیم و به محتوای پنهانش برسیم. ما نباید بپرسیم این اتوبوس قرمز به چه معنیه، بلکه باید بپرسیم این اتوبوس قرمز برای روان من چه معنایی داره و چه حسی رو بیدار میکنه. برای اینکه بتونید این کار رو به صورت درست انجام بدید، باید اولین تکنیک عملی رو یاد بگیرید. روش اصولی یادداشت برداری از خواب به محض بیدار شدن. ذهن ما یه ویژگی عجیب داره. به محض اینکه بیدار میشیم و منطق بیداری فعال میشه، سیستم سانسور ذهن هم با سرعت و شدت بالا شروع به فعالیت میکنه و این یعنی پاک کردن رد پای خوابهایی که دیدیم. به خاطر همینه که شما 10 ثانیه بعد از بیداری خواب رو کاملا یادتونه. اما تا به دستشویی میرسید نصف اون رو فراموش میکنید و تا صبحونه رو میخورید خواب به طور کامل از ذهنتون پاک میشه.
برای خنثی کردن این سیستم شما باید یه دفترچه یادداشت و خودکار اختصاصی یا یه اپلیکیشن نوت‌برداری ساده روی گوشیتون داشته باشید که دقیقاً کنار بالشتون باشه. به محض اینکه چشماتون رو باز کردید و قبل از اینکه جابجا بشید و یا قبل از اینکه حتی به ساعت نگاه کنید و یا پیامی رو چک کنید، باید شروع به نوشتن کنید. تو یادداشت برداری اصولی 3 قانون طلایی وجود داره که باید دقیقاً رعایت بشن. قانون اول اینه که داستان خواب رو سانسور یا مرتب نکنید. اگه خوابتون بی‌معنی، مسخره یا حتی از نظر اخلاقی شرم‌آوره، دقیقاً همونطور که خواب رو دیدید بنویسیدش. نیازی نیست یه داستان منطقی از اون بسازید. قانون دوم اینه که روی جزئیات ریز تمرکز کنید. رنگ‌ها، بوها، اشیای کوچیک و حتی آدم‌هایی که تو حاشیه هستن خیلی مهمه. چون ذهن معمولاً معنی اصلی رو تو همین جزئیات حاشیه‌ای پنهان میکنه. و قانون سوم که از همه مهمتره، حس خودتون رو تو خواب یادداشت کنید. آیا وقتی از قطار جا موندید عصبانی بودید، وحشت زده بودید یا یهو احساس آرامش و رهایی کردید؟ این احساسات یه راهنمای واقعی برای رسیدن به محتوای پنهان خواب هستند. بیاید یه تمرین عملی کوچیک انجام بدیم تا ببینیم این تکنیک چطور کار میکنه. فرض کنید شما بیدار میشید و تو دفترچه‌تون اینطور مینویسید: خواب دیدم که بلیت هواپیما به مقصد یه شهر مهم برای یه مصاحبه کاری بزرگ تو دستم بود. توی فرودگاه بودم اما گیت رو پیدا نمی‌کردم. مدام تابلوها رو نگاه می‌کردم ولی زبان تابلوها خارجی بود و من نمی‌فهمیدم. یهویی صدای پیج فرودگاه رو شنیدم که اسم من رو میخوند و گفت هواپیمات پرید. تو همون لحظه دستم رو کردم توی جیبم و دیدم سوئیچ ماشینم هم گم شده. حس عجیبی داشتم. یه جور ناامیدی مطلق همراه با فلج شدن. حالا این محتوای آشکار خواب شماست. چطور باید اون رو کالبد شکافی کنیم؟ شما نباید برید تو کتاب تعبیر خواب نگاه کنید که هواپیما یعنی چی. شما باید یک کاغذ بردارید و اجزای این خواب رو جدا کنید. هواپیما، مصاحبه کاری، تابلوی ناشناس، جا موندن و گم شدن سوئیچ. حالا کنار هر کدوم اولین چیزی که تو دنیای واقعی به ذهنتون میاد رو بنویسید. این شروع تعبیر خواب شماست تا بفهمید پشت این فیلم مهیج ناخودآگاهتون داره چه پیام اضطراری به شما میده. برای اینکه درک این موضوع کاملا ملموس بشه، میخوام یه پرونده واقعی و جذاب از یکی از مراجعین رو براتون تعریف کنم. این پرونده یه نمونه عینی از این مکانیسم روانکاویه. یه مرد جوون که مدیر میانی موفق توی یه شرکت بزرگ بود، مدام با یه خواب تکراری و آزاردهنده مواجه میشد. اون تو خواب میدید که توی ایستگاه قطار خیلی مدرن و شیک ایستاده و یه کیف سامسونت چرمی هم تو دستشه. کیف خیلی گرون قیمته و تمام مدارک حیاتی شرکت تو اونه. قطار سریع السیر وارد ایستگاه میشه. اون میخواد سوار بشه. اما یهویی متوجه میشه که کیف سامسونت تو دستش نیست. اون با وحشت به اطراف نگاه میکنه. کیف رو روی یه صندلی دوردست میبینه. میدوه تا اون رو برداره. کیف رو برمیداره. اما وقتی برمیگرده درهای قطار بسته میشن و قطار حرکت میکنه. و اون تو ایستگاه تنها میمونه. این مرد هر بار با یه حس خفگی و اضطراب شدید از خواب بیدار میشه. تو ظاهر و بر اساس تعبیر خواب‌های سنتی، این خواب یعنی این مرد نگران شغلشه یا ممکنه اشتباهی تو کارش کرده باشه. اما وقتی تو جلسات روانکاوی محتوای پنهان این خواب رو باز کردیم، حقیقت کاملا متفاوتی آشکار شد. این مرد جوان تو بیداری به شدت تحت فشار بود تا ارتقای شغلی بگیره و به عنوان مدیر عامل انتخاب بشه. اون تو ظاهر خیلی مشتاق این موقعیت بود و تمام تلاشش رو میکرد. اما تو ناخودآگاهش اون به شدت از این مسئولیت جدید وحشت داشت. اون میترسید که اگه مدیر عامل بشه دیگه هیچ وقت آزادی شخصی نخواهد داشت. نمیتونه به کارهای مورد علاقش برسه و زیر بار این مسئولیت له میشه. کیف سامسونت در واقع نماد اون بار سنگین مسئولیت و انتظاراتیه که دیگران از اون دارن. ناخودآگاه اون تو خواب با گم کردن کیف و در نتیجه جا موندن از قطار داشت یه آرزوی سرکوب شده رو برآورده میکرد. آرزوی این که ای کاش این مسئولیت یعنی اون کیف نبود تا من مجبور نباشم سوار این قطار پیشرفت اجباری بشم.
در واقع جا موندن از قطار تو خواب برای اون یه راه فرار ناخودآگاه از اضطرابی بود که تو بیداری جرأت اعتراف به اون رو نداشت. وقتی اون متوجه این موضوع شد و پذیرفت که بخشی از وجودش تمایلی به این ارتقای شغلی با این شرایط نداره، اون خوابهای تکراری و وحشتناک برای همیشه متوقف شدن. چون ناخودآگاه دیگه نیازی نداشت برای رسوندن این پیام شبها تو مغز اون آژیر خطر روشن کنه. فراموش نکن خوابهای ما دشمنای ما نیستن. اونها فانتزی‌های بی‌معنی یا پیشگویی‌های ترسناک آینده هم نیستن. خوابهای ما نامه‌های عاشقانه‌ای هستن که از اعماق تاریک روان ما ارسال میشن تا به ما کمک کنن با خود واقعیمون آشتی کنیم. وقتی شما خواب جا موندن یا گم کردن چیزی رو میبینید، ناخودآگاهتون داره به شما میگه تو زندگی بیدارید داری یه چیزی رو سرکوب میکنی. تو داری تظاهر میکنی که همه چیز رو به راهه، اما یه جای کار میلنگه. تو احساس امنیت نمیکنی. تو از پیر شدن میترسی یا داری مسیری رو میری که ریل گذاریش مال تو نیست. از امروز به خوابهاتون به چشم یه پدیده بی‌ارزش نگاه نکنید. دفترچه یادداشت رو کنار تختتون بذارید و اولین خوابی که دیدید رو بدون قضاوت کپی کنید. حالا من از شما میخوام که به این موضوع فکر کنید. آخرین باری که خواب جا موندن از یه مسیر یا گم کردن یه وسیله حیاتی رو دیدید کی بود؟ تو اون خواب چه حسی داشتید؟ و فکر میکنید ناخودآگاهتون تو دنیای واقعی داشته دست روی کدوم ترس یا آرزوی پنهان شما میذاشته؟ تجربتون رو تو کامنت ها بنویسید تا تو قسمت بعدی با هم یاد بگیریم چطور این کلافهای سردرگم رو یکی یکی باز کنیم و به عمق روانمون سفر کنیم. موفق باشید.